امیرالمومنین صلوات الله علیه تو روشون در وقتی که رئیس بزرگترین حکومت رو کره زمین بودن، مسلحین هم بودن دورشون، خارجیه به خود حضرت بلوشون بود که همه اینا هم شنیدن، حضرت هم شنیدن، بلند گفت قاتله الله نعوذ بالله، یعنی مرگ برو، کافرن موافقه، چه کافر فهمیده ایه. این فرمایش حضرت فرموده اینه. بعضی اصحاب خواستن متعرض بشن، حضرت اجازه ندادن. این اسلامه که به رئیس کل اسلام امام معصوم اینجور دروغ میگه و فحش میده و بد میگه، از حضرت امیر تعبیر به کافر میکنه، هیچ کارش نکنه. اینه که و رأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا شد.